توی این سوال یه تیر داده شده و صورت سوال میخواد که دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو برای این تیر ترسیم کنیم و بعد یه سری خواسته داره. مثلا میگه که نیروی برشی و گشتاور خمشی رو توی x مساوی 6 متری به دست بیارید، یا ماکسیموم گشتاور خمشی توی چه نقطه اتفاق میفته و مقدارش چقدر است. خب ابتدا بریم دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم کنیم. برای این خاطر میایم اول عکس العمل تکیه‌گاه ها رو حساب میکنیم. ما یه عکس العمل FA توی نقطه A داریم، یه عکس العمل FB هم توی نقطه B. خب میتونیم بیایم از رابطه تعادل گشتاور حول نقطه A استفاده کنیم. سیگما M حول A مساویه با 0 میشه 800 ضرب در 3 تبدیل میشه به یه بار متمرکز. 800 ضرب در 3 ضرب در فاصلش تا نقطه A که میشه 1.5 به اضافه 2 میشه 3.5 ضرب در 3.5 به اضافه بار متمرکزمون به اضافه 1500 ضرب در فاصلش 2 و 3 5 و 2 7 مساوی هست با مقدار FB ضرب در فاصلش که میشه مجموع همه این فاصله ها 9. پس میتونیم FB رو مقدارش رو پیدا کنیم. مقدار FB میشه 2100 نیوتن. اگر از رابطه سیگما FY مساویه با 0 استفاده بکنیم میبینیم که یه 800 ضرب در 3 رو به پایین داریم، میشه 2400 نیوتن رو به پایین. 1500 نیوتن دیگه هم متمرکز رو به پایین داریم و از طرف دیگه یه FB رو به بالا داریم که مقدارش رو داشتیم 2100. یه دونه هم FA رو به بالا داریم و مقدار FA رو میشه از این رابطه به دست آورد. مقدار FA میشه 1800 نیوتن. خب عکس العمل تکیه‌گاه ها رو توی نقاط B و A مشخص کردیم. حالا میتونیم دیاگرام نیروی برشی رو ترسیم کنیم. خب برای دیاگرام نیروی برشی من خطوط موازیش رو ترسیم بکنم. از A خطی رو میکشم پایین به این شکل. از A خطی رو بکشیم پایین. این از A. توی این نقطه هم همینجور نقطه پایانی بارهای گسترده زیر نیرو و نقطه B. خب خط نیرو رو هم اینجا میکشم به این شکل. اینجا دیاگرام وی رو میخوام ترسیم کنم. خب از سمت چپ شروع میکنم. از سمت چپ FA رو داریم 1800 تا، یعنی ما 1800 نیوتن بایستی بریم رو به بالا. پس یه خط میکشم به مقدار 1800. پس این نقطه هست 1800. بعدش دیگه هیچ نیروی وجود نداره تا خط نزدیک بار گسترده. حالا بار گسترده به صورت خطی، خط افقی هست، پس 3 ضرب در 8 میشه 2400 تا بایستی بیاد پایین. اگر از 1800 2400 تا بیایم پایین ما میایم توی ناحیه این قسمت که مقدار اینجا میشود 600 تا. 2400 تا از 1800 تا کم بکنیم اینجا میشه منهای 600. خب بعد از اون دیگه هیچ نیروی نداریم تا این نقطه و بعد 1500 تا دیگه باید بریم پایین. 1500 تا دیگه بریم پایین به اضافه 600 میشه 2100. پس این نقطه منهای 2100 خواهد بود و بعد تا نقطه B ادامه پیدا میکنید و از نقطه B هم به مقدار 2100 عکس العمل تکیه‌گاه B هست میریم بالا. این میشه دیاگرام نیروی برشی. حالا برای ترسیم دیاگرام گشتاور خمشی سطح زیر نمودارها رو ابتدا بریم حساب کنیم که بعدا برای محاسبات راحت باشیم. خب یه سطح اینجا داریم. این مقدار هست 1800 ضرب در 2 متر، پس این مقدار هست 3600. برای اینکه این نقطه رو پیدا بکنیم و بتونیم مثلث ها رو سطحش رو پیدا بکنیم از قضیه تالس برای این مثلث ها استفاده میکنیم. 2 تا مثلث داریم، از قضیه تالس استفاده میکنم. نسبت 1800 به این طول مثلث با نسبت 600 به این طول از مثلث بایستی برابر باشه. پس بنویسم نسبت 1800 این طول رو اسم‌گذاری بکنم x. 1800 به x برابر با 600 به 3 متر منهای x. 3 متر منهای x.
خب میتونم این 1800 رو با این 600 ساده کنم، میشه 3. طرف این وسط این بکنیم میشه 9 منهای 3x برابر با x. پس 9 برابر با 4x و x میشه 2.25. پس این نقطه 2.25 هست. اینجا 2.25 هست. پس مابقیش 3 منهای 2.25 میشه 75 هم این قسمت خواهد بود. خب میتونم مساحت هر کدوم از این مثلث ها رو حساب کنم. این مثلث مساحتش میشه 1800 ضرب در 2.25 تقسیم بر 2. مساحت این قسمت میشه 2025. پس مساحت اینجا 2025 2025 و مساحت این مثلث کوچولو رو اگر حساب بکنیم، مساحت این مثلث کوچولو هم میشه 225. خب یه مستطیل هم اینجا داریم که مساحتش میشه 600 ضرب در 2 متر میشه 1200. این هم 1200 و یه مثلث بزرگتر که 2000، یه مستطیل بزرگتر که 2100 ضرب در 2 هست میشه 4200. خب حالا بیایم سراغ دیاگرام گشتاور خمشی مقدار m به اصطلاح. خب از اول نمودار شروع میکنیم. نقطه m یه مستطیل داریم که لازم اضافه بشه به اینجا، به صورت خطی اضافه میشه. پس میایم تا مثلا این نقطه هست 3600. سطح زیر نمودار نیروی برشی نشون دهنده گشتاور خمشی تا اون نقطه هست. پس برای پیدا کردن گشتاور خمشی توی این نقطه میتونیم بیایم روی نمودار نیروی برشی و سطح زیر نمودار رو محاسبه کنیم که قبلا حساب کردیم 3600. بعد از اون به صورت خطی شروع میکنه زیاد شدن ولی تا 0 میره، یعنی بایستی به اضافه 2025 بشه. پس اینجا منحنی خواهد بود تا نقطه در اصل تا این قسمت به صورت منحنی میاد. این نقطه میشه 3600 به اضافه 2025. پس میشه مقدار این نقطه میشه 5625. بعد از اون یه مثلث کوچولوئه که به صورت منفی کمش میکنه گشتاور خمشی رو. پس میشه 5625 منهای 225. پس میشه 5400. بعد از اون یه 1200 بایستی به صورت خطی کم بشه. پس 1200 ازش کم میکنم. این نقطه میشه 4200 و بعدش هم 4200 رو کامل بایستی کم بکنیم که به نقطه 0 میرسه. پس دیاگرام گشتاور خمشی و نیروی برشی ترسیم شد. خب صورت سوال میگه که در فاصله 6 متری از سمت چپ، در فاصله 6 متری مقدار نیروی برشی و گشتاور خمشی چقدر هست؟ خب فاصله 6 متری کجا قرار داره؟ خطش رو ترسیم بکنم. فاصله 6 متری 2 و 3 5 وسط اینجا خواهد بود دیگه. این فاصله میشه 2 و 3 5 و 1 متر هم اینجا میشه 6 متر. خب نیروی برشی پس بعد در x برابر با 6 v چقدر هست؟ v هست منهای 600. از روی دیاگرام میتونیم متوجه بشیم که منهای 600. و m چقدر هست؟ m خب m این نقطه میشه تا m اینجا رو ما داریم 5400 تا 5400 تا و بایستی این مستطیل رو ازش کم بکنم دیگه. این مستطیل اینجا، مستطیل چقدر هست؟ عرضش 1 متر هست، ارتفاعش هم 600. پس 5400 منهای 600 اگر بکنیم مقدار m به دست میاد. m این نقطه هست 4800 نیوتن متر. قسمت بعدی صورت سوال میگه ماکسیموم m یا ماکسیموم گشتاور خمشی در کدوم نقطه اتفاق میفته؟ خب ماکسیموم گشتاور خمشی توی نقطه در اصل این قسمت هست اینجا. پس مقدار m ماکس هست 5625. از روی نمودار به راحتی میتونیم بخونیم و این مقدار توی x برابر با 2 و 2.25 توی 4.25 متری اتفاق میفته. این هم مقدار m ماکس.